سلام خدمت شما دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه ویدیو دیگه از طراحی با سالید در خدمتتونم. تو این ویدیو هم میخوایم که یک طرح ساده رو ترسیم کنیم که مثل ویدیوهای قبل ابتدا میریم طرح کلی رو میبینیم و سپس شروع به طراحی میکنیم. ممنون میشم اگه چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. این خیلی به من کمک میکنه. خب بریم سراغ طراحیمون. طرح کلی ما بدین شکله، متریال هم از استیل. تو این طراحی ابزار جدید نیست، بیشتر مرور ابزارهای قبلیه. بریم که طراحی کنیم.
خب طراحی این نگهدارنده شفت ما هم انجام شد. طرح کلی بدین شکله. فایلمون رو سیو میکنیم. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. فایل نقشه رو داخل چنل تلگرام قرار دادم. میتونید مراجعه کنید و ازش استفاده کنید. ممنون میشم که چنل رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعد.